کار این خدام عجیب غریبه، عجیب غریب. اما همیشه یه چیزایی رو با هم جور در میاره. یهو تو نهاف تاریکی و ظلمات یه شمع روشن میکنه، ته جهنم یهو یه پنکه میذاره برات که خنکت کنه. وسط آتیش یه گلستون سبز میکنه. اگه چشم داشته باشی میبینی که هیچ وقت از بیخوابون نمیباردت، ریشه کنت نمیکنه، ناامیدت نمیذاره. همیشه یه جوری به زندگی وصلت